سقف وافل یک دال بتون آرمه است که بسته به ابعاد قالب وافل، نحوه پخش بار میتواند به صورت دال یک طرفه و دو طرفه باشد. از مزایای سیستم وافل به حذف بتون اضافی و ایجاد عملکرد یک پارچه در برابر بارهای وارد بر سقف و سختی مناسب، کاهش وزن، نحوه انتقال بار بین اعضای سازه میتوان اشاره نمود. سقف وافل به گونه‌ای طراحی شده است که با حذف ستون‌های اضافی و مزاحم میتوان پلان نامنظمی ارائه کرد. سقف وافل نیاز معمار به دهانه بلند و وسیع در پروژه رو برآورده می‌کند و باعث افزایش پارکینگ در نتیجه تعداد سقف بیشتر خواهد شد. هزینه نهایی سقف وافل در صورتی که پروژه متراژ بالایی داشته باشد به میزان قابل توجهی از سایر سیستم‌های مشابه کمتر است.